زنی که زخم‌هایی از سمت پدر داره، مثلا پدری داشته که به لحاظ عاطفی غایب بوده یا غیر قابل پیش بینی بوده، بزرگسالی مهرطلب میشه که همیشه سعی میکنه دیگران رو از خودش راضی نگه داره. نیازهای دیگران رو نسبت به نیازهای خودش ترجیح میده. اون مضطربه و از طرد شدن میترسه که ریشه در دوران کودکیش داره. برای مقابله با این شرایط همیشه از تعارض و اختلاف دوری میکنه و تلاش میکنه دختر یا دوست دختر خوبی باشه. همیشه سازگار و صبوره. در بیان نیازهای خودش مشکل داره و معتقده که عشق مشروطه، چون این یادش میفته که عشق پدرش متناوب و نوبتی بوده. اون به سختی میتونه نه بگه و حد و مرز تعیین کنه. در بزرگسالی جذب افرادی شبیه پدرش میشه که از لحاظ عاطفی در دسترس نیستن. تا زمانی که با احساسات سرکوب شدهش ارتباط برقرار نکنه، به زندگی بدون مرز، راضی نگه داشتن دیگران، ترس از تعارض و زندگی با رنجش از رها کردن مکرر خود ادامه خواهد داد. اگه این حرفا برات آشناست و به نظر میرسه آماده تغییری، وقتشه کودک درونت رو به آغوش بگیری و با کمک روان درمانگر زخمهاش رو التیام بدی.